دوستا و قمای گل سلام در پیشنه دو ویدیو که است ما درباره تحولات تیزی که در دنیا در موشه و منی ایزو که است کدام اقوام بازنده میشه و کدام اقوام که است جیت منه درباره ایزو که است گپ زدم دیگه این میخواستم که سیمنه ویدیو درباره ایزو باشه، لیکن ما گفتم که در امزو البته متعلق است، لیکن ما میخواستم که برم واپس که است طرفی معاشره خود که است. نه یک دفعه مو کسته امی نه مطلب ما مقصد ایست نیست که مطلب صرف تمانی معاشره حاضر در میشه، نه این مطلب تقریبا یک بلوک ملکای دنیا کسته مشه در منی امریکا که ما شتم اینجام در میشه، لیکن این چیز کسته منی جامعه حاضر کسته بسیار زیادتر است. مطلب یک جامعه امریکا مطلب یک دپت دراز خود خونه اگر گو خامی هم کسته و تا بورد استوقو برسه شاید کسته گو 50 سال 100 سال بیلگه، لیکن حاضر کسته آلردی از این چیزا کسته سفر منه و حاضر کسته قد خور راستید نتنسته و او چیز است، او کسته بحران شناخت است. او پاکستان که حاضر منیشی از روی کویته که در منی پاکستان میشنه، خود پاکستان هم از این شکاری بحران است، شکاری بحران شناخت است. لیکن مسئله است که پاکستان هم باز یک ملک است، باز یک ارگنایزد است. مطلب او هم که میتونه یک کلان حصه زی حساب کنو که بحران را کسته برداشت بیتنه، لیکن جسمی حاضر کسته بسیار نحیف است، معاشره حاضر کسته بسیار ضعیف و بسیار کمزور است. همزو خاطر اثرات از او علامات از او کسته برای معاشره حاضر کسته بسیار زیاد است. همزو خاطر ما گفتم یم کسته یک حصه تبدیلی هایی که در دنیا موره بس منیزی کسته حاضر بسیار دایرکت سفر منه و اینال ما که برای شما ما سیدن کلان علامات که منی معاشره حاضر درو مشه سفر که ما درو منی یعنی معاشره حاضر که است از او درو رنج مبره اور که شما قد خون و پوست خوب محسوس منین وقتی که ما گفتم شما خودتون چون ریالایز منین که آن یک است واقعا یک است حقیقت است. پس ما اور از خاطر از او میگم که وقتی که تو یک شناخت یک مرض یا ضعف یا کمزوری یا خامی را که تو داشتی بس تو میتونی درباره ریمیدیز شکسته برای از اینکه او را علاج چی برای تریتمنت شکسته تو بس میتونی سوچم کنی، بس تو میتونی درباره ایزو فکر کنی. خب ما تایم شمار کسته زای نمونم، ما کسته ول میخوایم یک مثال بدم در عنوان مثال کسته شمار سمجاو کنم تا کسته برای شما کسته آسان چونه دوستا کسته میتونه برای باز دوستا کسته کم بورینگ باشه ما بخشش میخوایم، لیکن قچم وادنم که اگر شما یک 10-15 منیت کسته اوصله کنین کسته وقت شما کسته زای نمیشه. شما ضرور کسته اگر شما چیزا خبر هستین شما یک ریالایزیشن ضرور کسته ملاو میشه. خب ما متر قچم واده کردم ما طرفی سه بحران شناخت مورم یا ایدنتیتی کرایسیس مورم، لیکن پیش از او کسته خالی از مزنیه که اگر ما برایشم یک مثال بدم که از من دنیای مدیسن کسته شما من دنیای مدیسن کسته شما خبر هستین که باڈی انسان کسته جسم انسان کسته از مختلف سیستم جوش شده نه. شما خبرین که دایجستیو سیستم یا نظام هاضمه کسته، نظام عصبی یا نروس سیستم کسته، مثلا کسته دیگه کسته جی آی سیستم تو خو پارتی دایجستیو سیستم تو است. به هر حال نظام تنفس داری تو ریسپیراتوری سیستم کسته. خب شما خب خبرن که مختلف سیستم دارین باڈی شما کسته، بس اگر از مریضو یا گو جایش کسته که گو خامی مایه بزو کسته خود یک مخصوص سیتی علامات کسته داره یا سیمپتومز کسته تو داره. در بنیادی از او علامات کسته دکترز کسته یا فیزیشن یا پرووایدر کسته اون مطلب یک اندازه میزنه که خو یار اینی کسته میتونه اینی ناجوری باشه. بس برای ازو که او علامات چی رو کنفرم کنه بزو کسته چیکار نور کسته تو لیب مبرنه مطلب یا تروی خون تو یا مثلا کسته تروی گلاب درشون پیشاب یا مثلا بلغم یا اسپوت یا فرمسال کسته پیخانر کسته دیگه شما خودشون خبر هستین یک لیب منه. بس دیاگنوستیک دیگه کسته ایمیجینگ است، ایمیجینگ نه بس او ایمیجینگی که ما یا مثلا لیب ریزلت که درو برو بدم شو مطلب میتونه کنفرم کنه خو دکتر گفته خو اینی علامات کسته نی تر میشه اینال مثلا کسته ایمیجینگ درو نشو میده واقعا کسته اینی دیاگنوستیس کسته یا فر مثال کسته
lebt که او کنفرم بزمیتر تو منی معاشره هم که استش مخوچم خبر استن موز خود خموتر که جسم انسان است که صوت مختلف نظام داره معاشره هم که است صوت یک مختلف نظام داره شما خب نظام تعلیم تو داره نظام معیشتی داره تو یک سکیوریتی سیستم که است تو داره باز علاوه از که است تو یک کاربری نظام یک فاینانشل سیستم خالیده من از که است بزک تو صنعتی نظام که است تو داره یک معاشرتی نظام داره تو یک اخلاقی نظام داره یک لیگل سیستم داره خلاصه به هر حال مختلف نظامات داره تو اگر گو خرابی کی منی یک نظامی معاشره که مایه یا جامعه که مایه وس خود یک علامات داره تو د بنیاد از او علامات که تو میتونه خب امروز هم که ما درباره چیکار ما درباره آیدنتیتی کرایسیس که یا بحرانی هویت که ما درو یا بحران شناخت که ما درباره که ما مریض که سه علامات که ما میزنم لیکن وقتی ما درو گبی علامات میزنم اونطور که دکتر ز سیمپتومز تو اونم خوی طرف یک خاص ناجوری که پوینت منه یک اشاره داره منه لیکن برای کنفرمیشنز تو لیب ظاهر داره پس ما که سه علامات که شمار مگم قد شما دیسکاس منم لیکن برای اینکه مو کنفرمشن کی یاره این ناجوری چقدر گهره هسته یا فر مثالی که چقدر اثرات چقدر که پهلا است برای اینکه که هم ته که اونجا لیب منه دیاگنوستیکس داره برای اینکه تو ضرورت سروی داره ضرورت زید داره تو سروی بری بوری که سروی استور که بوری زیر استاتستیکس که یا زیر شماریات که تو گفتی خب برای کنفرمیشن که تو چیزا داره دیگه او مطلب د دیسترس زمانی است مطلب ما را دیتا که ندارم که ما مطلب د بنیاد از او انالایز کنم ما صرف د بنیادی علامات که شمار میگم خب این سه علامات که چیز است اولنا علامتی شناختی بحران که است بحران شناخت که در یک جامعه است و که است پولیتیکل پولارایزیشن است خب پولیتیکل اختلاف سیاسی در هر معاشره است و تو گو در معاشره یگو جامعه که است تو پیدا نمیتونی که منیزو که است مختلف سیاسی افکار نباشه یا مختلف سیاسی گروه نباشه یا مختلف سیاسی اینترست نباشه یا مختلف سیاسی مفادات که است نباشه و او مفادات که است قد تکرار نکنه و نظریات که است قد یک متصادم نشنه این چیزا خواسته کامن منی هر معاشره است لیکن یک معاشره که این صلاحیت دارن که بیشنن منی باوجود از که سیاسی اختلاف دارن یا اینترست شکست اونا قد یک تکرار داره یا تصادم داره اونا که است منی یک که است ششته میتونن یک مثبت مذاکره میتونن گفتگو میتونن تکلم میتونن و اونا که است در یک اگریمنت میرسن در یک شکل همکاری که است قدیدی خو همکاریا که است مونن مقابله مونن تقابل مونن برای که پوینت خور کسته بوگا چیزی بوگا برایزو کسته تلاش و کوشش هم منن لیکن وقتی که قدیدی خو مکالمه منن وقتی که قدیدی خو مذاکره منن وقتی که قدیدی خو کی چیزا منن از دیل همکاری منن از دیل از یک تشکیلات بدرم شه یک نظم برو بدرم شه یک قانون سازی بدرم شه یک اقدار کسته برو بدرم شه یک اخلاقیات کسته شکل میگیره یک سولوشنز بدرم شه یک حل کسته برو بدرم شه یک همکاریا کسته برو بدرم شه یو کسته باعث مضبوطی یک جامعه شه باعث تا وقتی که جامعه که صلاحیت داره تا او زمان را کسته او جامعه کسته شناخت چی کسته ثابت است تا او زمان کسته اونجی بحران شناخت نداره نه شناخت از نه کسته مثبت است شناخت از نه کسته گروم شناخت از نه کسته درو کلان میشه باعث فربه شده باعث پیشرفت جامعه است هر وقت که یک سیاسی اختلاف یک نظریاتی اختلاف یک اختلاف مفادات کسته شکل نفرت را کسر منیخ میگیره مردم از یک دیگه خو گروه ها در بنیاد او قدر از یک دیگه متنفر میشه که اونا یک جای ششته نمیتنه اونا قد یک گفتگو نمیتنن اونا قد یک همکاری نمیتنن از دیل اختلاف از نه یگو اقدار یگو اخلاقیات یگو لیگل سیستم یگو ساختار یگو تشکیلات یگو سولوشنز یگو چیزا کست برو بدرنمشه او کست آغازی بحران است و هر زمان که ای کست شکل شده یکرته د زدو مردو رسید او کسته بحران شناخت است دزو بنیادینان دینوان مثال طور پر شما خبر هستین من اسلام کسته شیعه سنی بس من سنی کسته یک بلوک گروه های دیگه کسته که دی خورد زدو کسته میرسن ده کشتو کسته قدیدیخ نماز خواند نمیخوانن شرکت نمونن چیزا نمونن وش نور کسته اینم یخو عمیق‌ترین بحران است وارش قصد که تاریخ تیرش یک دفعه که تو دمانی بحرانی چیزا که رسیدی شناختی که تو آمادی از قصد که تاریخ تیر شنه او بحرانا کسته عمیق میشه
عمیق میشه عمیق میشه عمیق میشه، یک لیول میرسه که میتر که مثلا ما رو مثالی شیعه سنی رو دادم یا امنه سنی هست شما خبر مختلف فرقای دیگه شکسته یا حالی نو فرقای دیگه که برو بدم شد توخ کی دیگه خو شش توخ بیل کرده یک دیگه خود قتل و قتال کسته برای یک دیگه مرسه فتوای مرتد بوده و کافر بوده و چیزا کسته برایش کسته داده میشه. دوم نیست که مطلب تو نشانی بحران شناخت است یا ایدنتیتی کرایسیس است و لاس اف هریتیج است که یعنی تو هر قومی که او باشه او کس از خود یک تاریخ داره، او از خود یک اقدار داره، او کس از خود میراثای فرهنگی داره، او کس در صورت زبان میشه، در صورت حافظه اجتماعی میشه، در صورت طرز معماری خانه ها میشه، طرز نان خورده میشه، خوراکایی که تو در جور منی، طرز لباس است، رسوم و رواج است، مذهبی عقاید است، اخلاقیات است، مطلب او چیزایی که مطلب اپتیتیود است و اتیتیود است که است towards life education است، towards صنعت و صنعت سازی، طرف پیداوار، طرف کریتیویتی و خلاقیت و طرف کاروبار، طرف چیزا که است ایناش که تمام حصه هریتیجی چیز هستن، میراثی فرهنگی یک مردم است. وقتی که یک مردم که است از فرهنگ میراثی فرهنگی خو شرمندگی محسوس کنه، شرمنده که محسوس منه اون رو که است حساب کنو که آغازی loss of heritage است، آغازی از دست دوی میراثای فرهنگی خسته. مطلب شما وشنین که یک زمان مطلب بحرانی شناخت منی از بسیار بسیار شدید بود، مطلب یال کم شده، یال مطلب بسیار بسیار فرق کرده چه که یک گلوگ هزارگو کسته هم از لحاظ سیاسی بریزی کلو کار شده و هم از لحاظ فرهنگی کسته بریزی کار شده، لیکن تا هنوز راسته. مطلب معنی مگم این بحران منی معاشری است. یک زمان شما خودشم خبر استین هزارگویی که در ایران کسته مرافت اونا کسته از هزار بودون کسته شرم مخورد، نمای خور کسته بدلی مکت، شما خودشم خبر استین دیگه اونا کسته زبان کسته بدلی مکت، لباس بدلی، لباس خامخاین مام خو لباس از رگی نپوشتم، لباس چیزا کسته پوشیدم، لیکن او زبان کسته کوشش میکرد که لهجه تهرانی کسته گفته کوشش کنه که مردمان فهمه که از کدام منطقه ماده، از کدام علاقه ماده، کیش کیسته، بابیش کیسته، خوار برارش کیسته، مردمش کیسته کیسته، از مردم خو شرم مخورد، از کوابیخ کسته شرمنده بود، از خاندان کسته شرمنده بود، از مردم شرمنده بود، از زبان خو شرم مخورد، از رسم و رواج خو شرم مخورد، از چیزی کسته شرم مخورد. امو چیز کسته د منی کویتم بود، منی کویتم کسته مردمایی که از وطن میماد دینوان مهاجر کسته مردم از نکسته مترفه او اینا کسته لاله است، اینا کسته چیز هستن پرش پیش هستن بخشش باشه دیگه نام تا یک درگتری وردز است که مطلب بوده دیگه مطلب مال خو مو این کار نمیتونی منیش کسته باز مردم کسته شرمنده میشد، از مردم از خود کسته شرم میخورد، از مردم از کلچر از خود کسته شرم میخورد، از علاقه از خود کسته تا هنوز رسته، تا هنوز ما نمیگم کسته میالم کسته منی جامعه از رای کلانی سیش کسته مردم هست که مردم کسته کوشش ندیگه خود تو خبری است ما مردم را کسته چیزا نمونم، لیکن مردم کسته از شناختی از رگی خو از مردم خو از اقدار خو از داشته های فرنگی خو کسته از اینا کسته شرمندگی محسوس میکردن کسته این کسته یک خامی از این چیز است. خب صرف اینه که مطلب تو بگی خو یاره شاید دیگه مطلب ما کسته در شهر مردم فرهنگی که کواری داشت یا با کل داشت یا مردم از مدرسه شاید فرهنگ دهاتی دیگه، حال ما در شهر مردم ما میخوام یاره اپگرید کنم خود خور مثلا کسته ما سافتویر از خود اپدیت کردم در لنگویج پاکستانی کسته میگه این بسیار نگاتیو چیزا داره، لیکن ما دوباره خیر ما کسته دزو از اون نقطه توغرامونم که اونا توغرام طبق سافتویر اپدیت دنوانی مثبت دزی که مطلب خو ما از دیهات د شهر مادوم کسته دی ما مطلب کسته کم شهری فرهنگ کسته چیزا کنم خو مطلب حق فرد است مطلب کی اپگرید کنه لایف مطلب کوالیتی لایف چی چیزش کسته بهتر شونه، لیکن مسئله است درسته که اگر یک مردمی که از داشته های فرهنگی کسته از او کسته اگر او شرمندگی محسوس کرد بس چیکار میشه که دیگه مردم کسته در قراری میتونه ذهنه از نار کسته کالونایز کنه، یک است که تو سرزمین تو کالونایز نه
سرزمین کالونایز کردوی سرزمین تو یک زمانی که تو صلاحیت شد تو پیدا کنی، قدرت تو پیدا کنی، تو یک جنگ آزادی بریزو میتنی کنی و موشه ریورس میشه. مردم چند صد سال بعد کسته جنگ آزادی شده، مردم چند صد سال کسته زیر استعمار بوده، زیر کالونایز بوده، لیکن از بعدم کسته آزادی کردن، آزادی حاصل کردن، ملک خود کسته گرفتن. لیکن وقتی که اذهان کالونایز میشه ارتور کسته تو ریورس کدویزو نمیتن، ریورس کدویزو کسته بسیار سخته. امزو خاطر وقتی که لاس اف هریتیج کی تو مریض کسته مردم کسته در قراری او چی کار میشه که تو همدردی است تو کسته در جایزی که قد مردم تو باشه، چرا تو از مردم از خود شرمنده ای، تو از مردم از خود نفرت داری، تو همدردی است تو کسته قد دیگه مردم های تو در اینجا ششته، تو در خانه از خود ششته، تو قد دمابین مردم از خود ششته، در گو ملک دیگه که یه گو واقعی که موشه که تو از فرهنگ از اون متاثر استی، تو سوچ و فکر و چیزی است تو کسته تبریزم سوچ کدری که یاری این مردم ترقی کنه، این مردم بهتر شنه، این مردم کسته شکست نخوره، این مردم سوچ و غم و فکر تو پوره انرژی تو طرف است، پیسه تو طرف ماره، سوچ تو طرف ماره، یعنی از برو کسته مردم تو میتونه دورش چیزا کنه. دینوان مثال تو فرمثال در پاکستان ششته یا فرمثال تو در کویته ششته، تو از مسائل مردم از خود کویته تو ششتری کرد فلسطین در چی کار میشه. من میگم ظلم را چیز نه خلافش، لیکن اگر تو شاو روز تو بریز میشنه سوچ نه، یا فرمثال در لبنان چی کار میشه، فرمثال در ایران چی کار میشه، یا فرمثال کسته در نایجریا چی کار میشه. من دینوان مثال، یا فرمثال در سریلانکا کسته چی کار میشه. مثال ما گو خواسته به قرینج دروش کار نمون. ما خالیش دنوان یک مثال بدم که شما گردور خرطوخ کنه که لوگ مردم شما پیدا میتن که 24 گنته درباره دیگه ملکاش الان که اونا نه شهری از اون ملک هستن و نه اپینین از نارکست اون ملکا به قدر یک پری پاشا اهمیت نمیده. اپینین تو شاور از خود گلون خبره کنی بریز نکسته قدر یک پری پاشا گب است و سوچ است و فکر است و پریشانی است و تلاش است و اهمیت نداره. لیکن مردمایی که تو منیزو جامعه میشنی، از منیزو جامعه کست تو زن میگیری، از او جامعه تو شوی میگیری، از او جامعه کست اولاد تو منیزو جامعه کٹا میشه پیدا میشه و تو امزو جامعه تغذیه منی، از او جامعه تعلیم میگیری، و جامعه کست تو را شناخت تر میده، او جامعه تو محبت تر میده، او جامعه کست تو را در روزای بد تو قد تو استاده تو را مردم تی دیگه جور بازوی تو زر لیاز کسته تو نه درباره مسائل زو خبری، نه پریشان میشی، نه چیزانی، حتی کسی تو کوشش که مردم رو سرکوب کنی، تخمره کنی، مسخره کنی، سرزنش کنی. شنده دیگه وش کردن مردم شما گرد وقت تو کنی شما فول در قراری کسته شما ایتا مردم پیدا میتونین که مرداباد و زنداباد و چندشی فندینگ شی کوششی تمام چیزی کسته برای یک مردم است که قد از نه تعلق نداره و اون مردم این چیزایی است اهمیت نداره. لیکن امو آدم میتونه انرژیشی، وقتشی، تواناییشی، سوچ اگر گرد برای مردم از خود کنه ضرور اگو کار میتونه، ضرور از روخش کپاسیتیش در یک روخش است. لیکن شما کسته اوش من گرد برخ کسته دیگه اوچ کار میشه از خاطر ازی که ذهنایز نکسته کالونایز میشه. چرا که اونا کسته این تر چیزا کسته اونا لاس اف هریتیج کده، اونا از مردم از خود شرمندگی محسوس منه، از مردم از خود بعضی شرمندگیش در زو حد میرسه که کرتن نفرت بکرته بیزاری چیزانم. ما ازرنیم، ما افغان هستم بخشش باشه ما خندنم، باید خنده نکنم، لیکن بعضی قوما که مگه دیگه خود خبر است که معذره نیم، ما افغان هستم کسته یا بعضی ایش کسته خوگو باید دیگه هم کسته دادم شه. بهرحال و سیمنه علامتی که ما مطلب میخوایم بریزی که ویدیو دراز نشنه او کسته سوشل فریگمنتیشن هسته. این مطلب یک دیگه نشانی بحرانی شناخت هسته. خب چیکار میشه؟ خودشم خبر است یک مطلب یک نیچرال پروسس است، یک مطلب قدرتی عمل است که هر معاشره که است کونه ادارهش که است قدیمی ادارهش که است شکاری شکست و ریخت میشه دیگه. لیکن هر قومی که، هر جامعه‌ای که، هر مردمی که تا هنوز صلاحیت دارن که اونا که است یک جای شنن، همکاری کنن،
و خود رو منظم کنن و نوع اداره در تشکیل میده، در نوع اداره میشه، همکاری زیاد میشن، در نوع اداره که در وجود مایه، نوع تنظیمات میشه، مردم صلاحیت دارن که خودون رو منظم کنن، تشکیلات نو تشکیل بدن، چیزا کنن مطابق از اینکه دنیا در تبدیل میشه، تکنولوژی تبدیل میشه، نو علم مایه، نو تجربه مایه، وسایل مایه، ریسورسز مایه، مطابق از اون نو تشکیلات و نو تنظیمات چه زمانه که مطابق معیار دنیا که خود خور بوره او خوب پازیتیو است. او معاشره که شاکی چیزا نشته به شکی مطلب که درو کونه ادارهش دوچار شکست و ریخت است، خو نیچرال پروسس است دیگه. لیکن جایزو تشکیلات، جایزو تنظیمات، جایزو اداره، نو تشکیلات، یعنی مردمات هنوز صلاحیت همکاری دارن، صلاحیت منظم کدو خود دارن. لیکن وقتی که یک جامعه کسته کونه تشکیلات از بین موره، لیکن اون مردم کسته او قدر جامعهش تتید است، او قدر کسته اونا چیزی که اونا صلاحیت منظم کدوره از دست دادن، خود جمع شدن نمیتونن، همکاری نمیتونن، منظم نمیشن. همکاری خود 3 نفرم یک جای کش نیک تنظیم شکل میده دیگه. همکاری که بخوای 2 نفرم همکاری میتونه، زن شوی خود 2 نفر دیگه یک فامیلی که تشکیل داده میشه، خود 2 نفر یک جای که میشه یک فامیلی رو تشکیل میده. وقتی که 2 نفر همکاری میشه تو یک یونیتی، یک جامعه رو تشکیل داده میتونه. لازمی نیست که مطلب تو در حساب میلیونز باشی یا در حساب کروڑا باشی که تو بتونی. 100 نفرم کسته میتونه بهترین اداره کسته جور کنه، 10 نفرم کسته میتونه جور کنه، 5 نفرم میتونه جور کنه. گپ سر است وقتی که یک جامعه که مطلب صلاحیت که خود رو دست میده که در حساب لاکا هم که باشه، اونا تو کی دستاش خالیه، طرف دیگه تو طرف مردم که خو کی حکومت برای میکنه، کی گودن مؤسسه، کی گودن ان جی او برای مو کار کنه، کس کجا گودن لیدر پیداش نکی برای مو کسته گو کار کنه. وقتی که یک جامعه صلاحیت منظم کدو خود داره، اون طرف لیدر زرد لیدر نداره، زرد لیدر تو قد نمونه خود جامعه کسته برای خود کسته چیزن. طرف حکومت نبود، جای حکومت رو مردمان خالی نمیله، ان جی او نبود، بغیر ان جی او هم کسته مردمان میتونه. شرط یک که مردمان بحران شکار نشته باشه. اگر یک مردمی بحران شکار شده، بحران دوچار ایدنتیتی کرایسیس داشته باشه، این صلاحیت رو از دست میده، این صلاحیت رو کسته از دست میده. چرا که اونا کسته عصبیت که تو ضرورت داره، گلو یک جامعه، مطلب شریش که یک جامعه رو دیگهش میچسبنه، انگروبایی که یک جامعه رو میچسبنه، یک سوچ نه درباره یک دیگه خو، درباره جامعه خو. وقتی که تو از دست میدی دغم نمیگم هر چی شد شدی الک مردم رو بخشش باشه لفظ استان دکون لخ مردم که است کار میشه شون او یلک مردم بیلم مردم که است ای مردم می تربوده بوده اینا جور نمیشه مطلب خالی چیزا کدو کسا دیگه او همدردیش که جامعهش نیه نه درباره مستقبل خود، درباره جامعه خود، درباره چیزی که سوچ نمونه. پس وقتی که تو سوچ نکدی، فکر نکدی، تلاش نکدی، بس خامخا همکاری نمیشه دیگه. بس خامخا تو صلاحیتی که چیزا داشته باشی رزیست نمیده. خب خامی بحران چیز است، تمام کلان ترین خامی که در نظر از است، مطلب ما 3 علامت چی ماشو گفتم. از تمام کلان ترین خامی ای است که اولویت های یک جامعه کسته چینج میشه. وقتی که یک جامعه از منی بحرانی هویت، بحرانی شناخت یا ایدنتیتی کرایسیس کسته که تیر میشه، از این که مطلب تیر میشه، تمام کلان ترین خامیش است که اولویت ها هم افراد چی اولویت های شکسته، پرایورتیز شکسته چینج میشه، هم خاندان ها کسته از دست میده، هم قبایل و طایفه های شکسته، محلایشی، هم حتی که دانشورا و علمای دینیشی هم کسته اونا کسته از دست میده. بیل ما برایش یک چند مثال بدم. خب تا که بطب خبری که لفظار که تو بگی از بله یک بلوک مردم هم میشنم گان سیست بزوزیات چه مرا اگر تو یک مثال که دادی بز مردم کسته کم دماغش میشنم گان آن واقعا کسته هیچ چیز هم ابزرو منی. دنوانی مثال یکی از بهترین حسی مذهب که ما بسیار کلو خوش دارم روزه گرفتم. ما بسیار کرسته مثبت، یک از مثبتترین مفیدترین چیز که دمانی مذهبی متمنی اسلام است روزه است در نظر از من. علی مقصد روزه چیز است؟ مقصد روزه این می است که مطلب تو یک زکات جسمی دیگه نه، مطلب تو یک جسم تو 11 ماه است تو مخری
نان خورده دیگه سلف کنترل از دست مردم موره. باز مردم انواع و اقسام ناجوریا کست تبدیل چیزم شه. یک ماه اگر صحیح منطقه کست صحیح منطق که تو روزه بگیری یک بلوک صحت بحال میشه. مردمایی که شکار دیابتیز است میتونه مطلب ارلی استیج میتونه تو ریورس شونه. برای کانسر تو کسته منم خدا نخواسته مطلب ارلی استیجش مطلب تو برای کسته کافی چیزا میشه. برای بلاد پرشر تو کسته برای چیزی تو کسته حتی که تو برای امی انگزایتی که مردم داره یا دیپریشن که مردم داره خالی انگزایتی یا دیپریشن و چیزا کسته دیگه حتی کسته بلی امزی کسته بلی منتل هیلت تو کسته هم کسته تو رو سرنداز جسم تو صحت جسمانی ام صحت چیزا کسته خود خبره که جان آدم که تب کم وزن چیز زیاد بود انواع و اقسام انفلامیشن داره دیگه که تو که روزه که بگیری صحیح معنا روزه که تو بگیری تمام زی انفلامیشن ها که تمام مطلب تو توخ کنو از لحاظ صحت چقدر فایده مند برای یک فرد برای و کاستی چیزر که تو منی یک آدم که مطلب صحتمند است صرف نه صرف کوالیتی لایف خود چه بالموره و خب بله فامیلیش سر داد تو اندازه که یک بابا یا یک نه که صحتمند است برای زندگی اولادش چقدر سر انداز میشه. اونا که خودی هیلدی هپی است خونخ برای اولادش بهتر خدمت میتونه خانهش خوشی بهتر است دیگه و کاست چیز کاست خود هیلت خیلی کټه کاست است در امریکا خو ناجوریا میتونه پورا خاندانار کست تبانه نه چیزش کسته کاست چی از بست که زیاد است خود تو اندازه دیگه هم تو فاینانشلی هم چیزا کسته لیکن موچ کارنی مای روزه که میشه وقتی که تو بحران چی کم شه اولویتات چنج میشه نه در جایزی که مای روزه مای کم خوردو باشه خوراک تو کم شنه در جایزی که مو خوراک مو ساده شونه کم شونه زکات جسمی که است مو بدی مو اپوزیت شموری مای ضیافتا شروع میشه مای مهمانی است دسترخانه از عام روزا که در رنگین تر میشه چربتر میشه عام روزا اگر تو فرض مثال یگو ساده خوراک خوردیم باید چند دیش باشه دیگه شروع روزه که است تو قد گو چیز روغنی و شیرین و شربتایی که تو مایه دیگه خود خبر کی پیرکیا کی اونجا که است که پخته میشه و دیگه انواع و اقسام خوراکا ولاویز بس میمانی هم شد دیگه و مردم یاری خمر یعنی کوی کت دیگه علی خمر مطلب کست ده چیزا کوی کت نامش چیز است برای زی افطار مر کوی کت دیگه من باید دور کوی کن بس افطار بازی دیگه افطار پارتی بدی اور افطار پارتی بدی اور افطار پارتی بدی بس بخور دیگه بس در جایزی که وزنه کست کم شنه وزنه کست اپوزیت میشه چرا اولویت‌ها کست که وقتی که تو بدلی میشه آیدنتیتی کرایسیس خمیه نه دیگه یک چیزی که یک مقصدی خوب داشت اون مقصدی خوب شی کسته چیکار بشه که منفی اثر میشه هم کاستی مای روزه کسته بسیار زیاد میشه گرانی خموتر مردم چرک خوراک چیزا میشه دیگه اگر مردم خوراک کم بخوره خو قیمتا بال نمورد دیگه اگر مردم دبل نکنه طرف بازار چیزا نکنه د جایزی که تو خوراک کم کنی ساده کنی و سیمپل کنی مو کسته اپوزیت کسته موری و او کسته چیکار بشه که تاوان بالا یا حتی که چیزر شما کسته توخ کنه مای آزاداری کسته شما توخ کنه آل خودن توخ کنه آل خو برای 40 رفتو چیزای رفتو خو یک کرتا پوره یک اندستری درو چینج میشه که مردم ها کسته برای چند روز دو هفته سی هفته کسته مردم ها کسته مورن د پیک سیزن کسته منی چیزا کسته مورن نه صرف پیسه مردم ها تایم مردم ها نه کسته من نمیگم مطلب نکنه مردم اگر یک چکر یک ما خلاف شنی ما خود ما خوش دارم که چکر دیم تو انجوای کنی کوالیتی لایف تو چیزا داشته باشه خوبه لیکن ما ترا میگم که مقصد خونیه نه مقصد یه درجه که حالی کرده و پورک توریزم اندستری کسته جور شده و منیزو کسته علما هم کسته دیست میزده و چیزا هم کسته منیش کسته دیست میزده به هر حال ما زیاد نمیگم که باز دوستا شاید طرف سوچ کنه چه که مو کلچر از مو کسته بنیاد چی مذهبی زیاده دیگه مطلب منیش مذهبی عنصر منیش زیاد است هم خاطر مثال که میزنی قد مذهب تکر مخرب است شاید باز دوستا کسته سوچ نکر ما خلاف مذهب هستم نه ما خلاف مذهب نیستم مذهب کسته بسیار مثبت است صرف مسئله است که مو از یک بحران هویتی که در موری مو کسته اثر شی ولی مذهبم بسیار بسیار زیاد سنگین است و امزو خاطر کسته بسیار مثبت حصای مذهبی کسته دمانی منفی رفته حتی که شما آرسیر کسته شما بشین سوچ کنید مقصد درسی چیز است که تشکیل یک خانواده دیگه تشکیل یک صحتمند یک هیلدی هپی
یک صحتمند خانواده که مثلا کسته از دیل از او کسته و خانواده بیتنه مطلب یک نه صرف مردمایی که ایسیز و خانواده اونا کسته صحتمند آدم باشه و خوش و خورم زندگی کنه و پروداکتیو لایف داشته باشه، بلکه جامعه هم کسته خود جامعه خود یک یونیتی چیزیش هسته. لیکن شما تو برای یک تشکیل یک خانواده رو ما آغازش کجانی؟ آغازش فول کاست شرکست فول بالم برای قیمت باید این قصد طلا باشه، باید این قصد کالا باشه، باید آرسی آرکست باید اینجی شونه و منی آرسی کست باید اینی کاراشونه کاست زور قدر کست مو بالم برای آغاز زور کسته. یعنی مو کسته در فارسی کسته مثال است که مگه اگر معمار کسته بنیاد دیوال را کسته کج بیله مثلا بنیاد و دیوال دیگه اگر تو تا سوریارم ببری یعنی تو تا کهکشان را که تو ببری و دیوال کسته کیل هی موره دیگه همزو خاطر مو وقتی که یک تشکیل خانواده که مثلا تو عرسی که مقصد چسته شما خود چون خبر هستین که مو بنیادای زور چه قص کیل میلی بنیادای زور کسته دمنیشی انواع و اقسام رواجا من دختی که بعض اوقات کسته باعثی دلبتیا و بعض اوقات کسته باعثی دوریا و بعض اوقات باعثی قدرت هم شد دیگه خودون چون کسته بیشن سوچ کن دباریزی کسته که مثلا مو واقعا بحرانی شکاری بحرانی هویت است یعنی است. امی سی علامت که ما قد شما کسته گفتم که در مابین ازو کسته political polarization منیزمو است یعنی است، loss of heritage است یعنی است و social fragmentation است یعنی است و علاوه ازو کسته امی که اولویت ازمو priorities ازمو منی پرسنل لایف خود تو کن priorities که مطلب تو باید بفهم که پیش از ما که پیسه مات اگر تو اولویت سیب تو خبر که ما این پیسه رو کجا خرج کنم بهترین استفاده امزی پیسه رو ما چطور میتونم کنم اگر ما وقت دارم ما می وقت خور کسته در کدام جای در بهترین طریقه کسته استعمال میتونم اگر فرض مثال ما جوان هستم توانایی دارم انرژی دارم ما انرژی و توانایی در کدام جای بهترین کسته استعمال میتونم که برای خودم برای خانواده برای جامعه کسته بهتر باشه. اگر فرض مثال ما گو علم دارم ما گو هنر دارم فرض مثال ما گو اسکیل دارم ما گو سوشل نتورک دارم ما امیر کسته بهترین استفاده ام زینا ما در کجا میتونم کنم دیگه وقتی که تو شکاری بحران هویت نباشی. لیکن اگر تو شکاری بحرانی شکاری بحران هویت یا شناخت یا ایدنتیتی کرایسیس شدی تو دماغ تو کار نمیکنه دیگه پیسه تو ضایع میشه وقت تو ضایع میشه توانایی تو ضایع میشه جوانی تو ضایع میشه نتورک هایی که تو داری ضایع میشه تالنت و صلاحیت تو ضایع میشه اسکیل تو ضایع میشه صحیح استفاده کسته زونه میتونی دوستا کسته درباره ازی کسته بشین ضرور سوچ کن لازمی است که شما هم درباره ازی ضرور اپینین دارین و ایدیا دارین شاید قد ما اختلاف کنین و اگر شما اگر اختلاف دارین اختلاف منین یا اختلاف دارین ضرور تزما بیرسن ما خوشحال میشم بفهم که کدام جای ما کیل سوچونم کدام جای ما درو غلط سوچونم یا ما کدام جای مطلب منی آرگومنت از ما کدام جای هول داره مطلب آرگومنت از ما کدام جای بنیاد صحیح نیه و اگر شما بهتر ایدیا دارین بهتر خیال دارین بهتر تجاویز دارین هم دزما بیرسن ما خوشحال میشم ما خوب ایدیا وقت قد مردم شریک نم استفاده نه مردم هم استفاده نه ما هم استفاده نه. خب اگر گو سوال دارین دوستا یکو موضوع میخواین که ما دربارش گپ دیم از ما بیرسن ما کسته خوشحال میشم خیال خوب بیلین از مو شاو است شاو شما خوش اینجی اگر شما روز تیم تو اونین روز شما خوش یک جهان تشکر.